دلخوشی فقط اونجا که شاعر میگه دلخوشی یعنی عبور از مرزهای بی کسی با هم. دلخوشی یعنی تو بانویی در این اقلیم، من شاهم. دلخوشی یعنی که دستانت گره گردیده در دستم، چو پیچک در دل مردار، امید و آخرین راهم. دلخوشی یعنی که در ژرفای خوف انگیز تاریکی منیری باشی و فانوس، زمانی که در این چاهم. مرا دیوانه می‌خوانند نباشی گر کنار من، داستانی آشنا باشد برایم یا برای میم مجنونم.